درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 286مین اپوزیت. این برنامه داستانی است که از به هم چسباندن اخبار جمهوری اسلامی به دست می آید و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. دانا شدن نیازمند صرف زمان و انرژی است. دانش فهم و درک رو بالا میبره و همین امر توانایی رو افزایش میده. پس توانایی با دانایی نسبت مستقیم داره و نادان ذاتاً ناتوانه. در این میان هستند کسانی که به واسطه سستی یا تعصب در برابر دانا شدن مقاومت میکنند. این افراد بستر فساد را فراهم میکنند. در برنامه این هفته نخست سخنان رهبر مداحان اهل بیت برای دستگاه عدالت‌گسترانی حکومت اسلامی با حقایق موجود تطبیق داده شده. سپس آخرین اخطارهای رئیس جمهور منتخب به اروپایی‌ها و جهان مورد راستی آزمایی قرار میگیرد. روز چهارشنبه هفته گذشته 5 تیر ماه رهبر معظم فاسدان و عابدان در حکومت اسلامی برای مسئولین قوه قضاییه سخنرانی کرد. این سخنرانی در همان حسینیه حقیر پشت خانه رهبر با موعظات اسلامی شروع شد. 4-5 دقیقه بعد از ذکر آیات قرآنی و احادیث نسبی به زبان عربی، اصل روزه قوه قضاییه در 2 بخش انجام شد. بخش نخست آن مربوط میشد به خود دستگاه قضا. یملأ الله به الارض دینا، میگید عدلا. این نشان دهنده این است که عدل نیاز اصلی حیات طیبه انسانی است. شما هم دادگستری هستید دیگه، عدلیه هستید. مأموریت شما، مأموریت اصلی شما اقامه عدل است. این اهمیت قوه قضاییه از اینجاست. یعنی خود مسلمانان و پیروان ایشون نمیفهمند که اصلا نیاز اصلی تشکیل جامعه رعایت عدالته. فیلسوفان و دانشمندان به زبان ساده تری مسئله رو عنوان نکرده بودند برای مسلمانان. حتما باید از یک منبع عربی 1400 سال پیش باشه که با کارشناسی ایشون برای مسلمانان معنی بشه تا مسلمانان بفهمن قوه قضاییه اهمیتش از کجاست. قوه قضاییه در جمهوری اسلامی یک بنای جدید بود، مثل یک نهال. با قوه قضاییه قبل از انقلاب تفاوت اساسی داشت، تفاوت‌های اساسی داشت. بله، یک بنای جدید بود، مثل یک نهال که در 2-3 سال اول این نهال با خون زیادی هم تغذیه شد. اتفاقاً نهالی که با خون بزرگ بشه میوه‌ش هم فاسد میشه. این دستگاه جدید با دستگاه قضایی رژیم گذشته که هیچی، با تمام دستگاه‌های قضایی جهان تفاوت اساسی داشت که تفاوتش همون ورود اسلام به قوانین بود، اونم با توسری به خانم‌ها در بعد به ورود. همین ورود آخوندها رو از محراب‌های روزخوانی به صندلی‌های قضاوت رساند که نتیجه اون بعد از 40 سال حتی برای خود رهبر آخوندها هم خوشایند نیست. بایستی یک فضلی، یک امتیازی، یک آورده‌ای علاوه بر اونچه که دیگران گذشتگان انجام دادن بایستی به قوه قضاییه اهدا کنند. این آورده چیست؟ تحول در قوه قضاییه که طرح خودشه. برای همین رئیس قوه قضاییه رو عوض کرد دیگه، چون انقدر وضع قوه قضاییه خرابه که از نظر رهبر رئیس قوه قضاییه نیاز به تحول داره. یعنی از اصلاح و اینا گذشته کار، کلا باید متحول شه. تحول معناش این است که شما یک اصولی دارید دیگه، یک اصول مشخصی بر اساس اسلام و قرآن و جمهوری اسلامی، یک اصول معین و مشخصی دارید که بایستی اینها رو رعایت کنید، پابند به اینا، در چارچوب اینا باید حرکت کنید که اینا مأموریت‌های اساسی قوه قضاییه است. اینا که تغییر نمی‌کنه. پس این چه تحولیه؟ همینا قوه قضاییه رو به چیز کشونده دیگه، به
یعنی انقدر فساد تو قوه قضاییه قلقل میزنه، انقدر بی‌عدالتی و تبعیض هست در جامعه، تحول در چارچوب احکام اسلام مشکل مردم با حکومت اسلامی رو حل نمیکنه. و من امیدوارم بنده با نگاهی که به دادگستری کشور و قوه قضاییه کشور میکنم، بنده امیدوارم که انشالله شما خواهید توانست این کار رو انجام بدید. امیدواره. با نگاهی که به دادگستری کشور داشته امیدوار شده. اثرات این دادگستری در ایران رو میشه در معضل 500,000 کودک کار، 10 میلیون بیسواد مطلق، 2 میلیون لااقل معتاد با مصرف روزانه، 3-4 میلیون بیکار که تازه همه اینا آمارای دستکار شده خودشونه دید. خلاصه رهبرشون به این دادگستری امیدواره. اینم بهتون به عرض بکنم این کار رو هم از همین اول کار شروع کنیم. اینجور نباشه که ما حالا بگیم حالا که وقت داریم یه مدتی حالا مجال حالا وقت داریم حالا انشالله انجام میدیم، بعد اون اواسط کار یا اواخر کار هی بگیم باید این کارو بکنیم باید اون کارو بکنیم. این فایده نداره. از همین روز اول باید شروع کنیم. مشکل همین اخلاق آخوندیه. برنامه‌اش زیاد مهم نیست چی باشه، هر چی باشه اجرا نمیشه یا نصف و نیمه اجرا میشه. یعنی اگر اجرا بشه فقط بخش‌هایش اجرا میشه که معنویات برای عابدین ولایت در بر داشته باشه. این موضوع در جمهوری اسلامی صدای خود رهبر جمهوری اسلامی رو در آورده که در سخنرانی سالانش برای مسئولین قضا بهشون میگه اینقدر نگین ایشالله، برین کار کنین. گسترش عدل و آزادی که خب این گسترش عدل در کنار گسترش آزادی هم آزادی در قانون اساسی آزادی‌های مشروع معلومه. بله معلومه کاملا. در آزادی مشروع اگر یه بچه 21 ساله راجع به افکار و اعمال یه پیرمرد خرافاتی 81 ساله در فضای مجازی یه چیزی بنویسه میتونه به قیمت جانش تموم شه. در همین آزادی‌های مشروع کارگر زندانی میشه، وکیل زندانی میشه، خبرنگار که تا دلت بخواد زندانی میشه، محقق محیط زیست دستگیر و زندانی میشه، حقوق زنها نصف مردها محاسبه میشه، زنهای معترض زندانی میشن و خلاصه آزادیش یه جور زندان بزرگ برای کل جامعه است. یک نکته دیگر که جناب آقای رئیسی هم بهش اشاره کردن مسئله مبارزه با فساد. این تهدید اصلی نظامه، حتی از آمریکا هم جدی‌تره. برای همین رئیس قوه هم جلوی رهبر رئیس قوه بهش اشاره کرده بوده. مبارزه با فساد هم در درون قوه محل کلام است هم بیرون قوه، لکن اولویت با درون قوه است. ببین چه خبره که رهبر رئیس قوه میگه درون قوه اولویت داره. برای همین میگه تحول لازم داره این قوه. یعنی رئیس قبلی، یعنی اون رئیس قوه قبلیه انقدر فساد کرده بوده که الان رسیدگی به فساد درون قوه در اولویته. نسبت به فساد درون قوه قضاییه سختگیری کنی. علتش هم اینه که این مسئول رفع فساده. اگر خودش فاسد شد گناه او نابخشوده نیست. البته ما دیدیم که شد گناهکارم شناخته نشد. مثلا برادر رئیس قبلی قوه 2000 هکتار از زمینهای ورامین خورد، حتی دادگاه هم براش برگزار نشد. فیلم کارشاه‌کنی اون یکی برادرش در مجلس جلوی این یکی برادرش و بقیه نماینده‌های مجلس پخش شد، براش حتی پرونده هم تشکیل نشد. یه جورایی هر فساد گنده‌ای تو مملکت رخ داده به افراد گنده‌ای در قوه قضاییه معنویات رسونده، یعنی اونا کنارش خوردن به جای اینکه باهاش برخورد کنن. اما بعد از پاره کردن ترامپ طوری فشار به جمهوری اسلامی وارد شده که رهبرش رو وادار کرده حداقل تظاهر کنه میخواد با فساد درون قوه مبارزه کنه. یه نکته دیگر که خیلی مهمه مسئله تصویرسازی از قوه قضاییه است. تصویرسازی
یعنی این تصویری که الان مردم دارن میبینن به نفع اینا نیست، برای همین باید یه تصویر بسازن به مردم بگن اینه تصویر، و مشکل از نگاه شماست اگه اینقدر فساد و درب و داغونی میبینید. خلاصه خود رهبر قوه قضاییه هم میدونه تصویری که الان دیده میشه از این قوه تصویر افتضاحیه و نیاز به تصویر سازی داره. این خیلی بده. اونچه که در چشم مردم باید منعکس بشود این است که قوه قضاییه دارای این خصوصیاته. اولا دارای حکمت است که همراه با نعمت است. نشان بده که دارای علم به مبادی قضاست. از نوع مجازاتهاش پیداست. علم هم یا قانون است یا فقه است که هر دو مبتنی بر اسلام است. این موندن پرونده ها که بنده بارها در همین جلسه دیدار با قوه قضاییه اینو تکرار کردم، این لگد به این روح حالت. وقتی پرونده 1 سال 2 سال 5 سال 10 سال میمانه، این معناش این است که دستگاه قضایی در این مسئله دچار چه کنمه، نمیدونه چه کار کنه. توجه فرمودین؟ اصل کلام رهبری اینه که بعد از 40 سال مدیریت اسلامی قضا از دستگاه عدالت گسترانی که خودش در رأسش بوده منزعج شده. خود قوه قضاییه رعایت اخلاق خوش اخلاقی رو حتما موظف کنید خودتون که با اخلاق برخورد، بازپرس دادستان با اخلاق باشه. بعضی از این کارهایی که غربی ها میکنن، فیلماش هم منتشر میکنن، خیلی هاش دروغه. اینا رو اصلا کار غربی ها رو هیچ ملاک عمل قرار ندید. نگاه کنید ببینید اسلام چی میگه در عملکردها. توصیه به عفو. این بود خلاصه عیوب دستگاه قضایی از دید رهبری که میگفت باید اینجوری تصویر سازی کنید. برای اینکه تصویر واقعی این دستگاه رو ببینید کافیه اخبار این روزهای کشور رو نگاه کنید. اجرای دومین مرحله طرح کاشف با انهدام 54 باند سرقت زورگیری در پایتخت. گوشی صحبت میکنه، گوشی میخواد بدیم میرفتیم. به بهانه اینکه میخواد ازدواج کنه با خانم طلا بخره، طلا فروشی مراجعه میکرده. طلا رو به بهانه اینکه نشون بده بیرون کدوم طلا رو میخواد خودش فرار میکرده با طلا. زورگیری میکردم. من بودم یکی 2 تا از رفیقام با مادرم. ماشینای چپی رو سایت اینترنتی به اسم بیرنگ به مردم میفروختیم. این نمودی از بزهکاری‌های جامعه 40 سال بعد از قوام حکومت اسلامی است. اما مجموع همه این دزدی‌ها به اندازه کسری از پول خرد فاسدان حکومتی هم نیست. جناب آقای هادی رضوی 80 میلیارد تومان شاید برای شما چیزی نباشد، ولی درد بزرگی از این ملت دوام می‌کند. این اظهارات نماینده دادستان درباره اتهامات تهیه کننده سریال شهرزاد در پرونده بانک سرمایه است. 107 میلیارد تومان از بانک سرمایه تسهیلات و ضمانتنامه دریافت کردند و 104 میلیارد تومان از بانک‌های دی، اقتصاد نوین، مسکن، تجارت و صادرات. 204 میلیارد تومان ناقابل یه نفرشون که داماد وزیرم بوده از بانک بلند کرده و برده که خودش گفته این که چیزی نیستش که حالا پیرن عزمون کردین. وقتی از کل فسادی که در همین یه دونه بانک اتفاق افتاده با خبر بشین، شما هم به ایشون حق میدین. این اموال رو وقتی ما ملاحظه میکنیم که یا از کشور خارج شده به صورت غیر یا تو جیب این هنرپیشه و اون بازیگر و اون ورزشکار رفته، الان این کارهای بچگانه است. قاچاق عمده ارز، ضرب سکه الان کار کودکان فساده. شما بیایید در بانک سرمایه در بخش ضمانتنامه ببینید با چه کار فنی تبدیل به کالای صادراتی میکنن، با چه شگردهای پول رو از کشور خارج کردن. در اینجا ما میبینیم که 14,000 میلیارد در کل، 1300 میلیارد در خصوص این هیئت مدیره اتلاف شده. 14,000 میلیارد تومان، اونم نه با دلار 13,000 تومانی ها، نه خیر، این پولا با دلار 1000 تومانی و حد اکثر 3000 تومانی اتلاف شده. یعنی ارزش واقعی پولهایی که اتلاف شده خیلی بیشتر از 14,000 میلیارد تومان امروزه. لااقل 50-60 هزار میلیارد تومان مبلغ واقعی اختلاس از بانک سرمایه است.
شاید هم بیشتر، که حتی همین 14,000 میلیارد تومنش هم برنگشته. در نظام اسلامی 1000 میلیارد گم میشه، ولی 100 میلیارد دادگاه براش برگزار میشه. تازه اینم بعد از پاره کردن ترامپه، قبلش که خبری از این دادگاه نبود. همین پرونده بانک سرمایه الان 3-4 ساله که دارن راجبش حرف میزنن. در همین مدت یه فصل دیگه سریال شهرزادم با همون پول دزدی‌ها ساختن و خبری از دادگاه نبود. جالب پیام اون سریال این بود که رژیم قبلی فاسد بوده، نه اینا. و بخش غم انگیز این دزدی کلان اینه که این پولها متعلق به بازنشستگان و معلمان کشور بوده. در همین هفته‌ای که گذشت فیلمی منتشر شد که نشون میداد متهم خرد بانک سرمایه، داماد وزیر هادی رضوی، داره راست برای خودش میگرده در شهر. ولی اون جیب بره یا اون پسره که با مادرش زورگیری میکرد و با دستبند جلوی دوربین میچرخونن تا به مردم نشون بدن دارن با فساد مبارزه میکنن. در حاشیه رودخانه نچندان پیدای کن به روستای سولغان میرسیم. روستایی که با ساختمان‌های بلند دیگر هیچ شباهتی به روستا ندارند. به ارتفاعات سولغان میروم. ساختمان‌های قد و نیم قد که برخی هم تکمیل نشده متوقف شدند. دلیل سادهش نداشتن مجوز است. مردم میگویند این توقف علت دیگری هم دارد. انگار این ساختمان‌ها یه شبه تو زمین سبز شدن مثلا. یعنی اون موقع که داشتن پی این ساختمان‌ها رو میکندن، نمیدونم کارگر میذاشتن اونجا، آجر رو آجر میذاشتن، اسکلت بتونی 5 طبقه داشتن میساختن، هیچ کس نبوده نگاه کنه بگه آقا اینا مجوز نداره. اگه مجوز نداشتن که اصلا ساخته نمیشدن تا همینجا. مسکن و شهرسازی اومده معترضه که میگه زمینش مال من. همه رو بردن کمیسیون ماده 99، پرونده هاشون تشکیل شده، تخلفاتشون پرداخت بشه. کمیسیون ماده 99، کمیسیون ماده 100 در واقع فلسفی وجودیشون برای اینه که با تخلف برخورد بشه، ولی اینها الان محملی هستن برای تخلف. شما دیگه نگاه میکنین آخرین نقطه‌ای که الان دارین تو تصویر میبینید فقط کوه، جایی اومدن که دیگه کوه اجازه ندادن. البته اینا رو ولشون کنی تا نوک قله کوه هم ساخت و ساز میکنن، مثل لواسانات و ولنجک و گردنه حیران و اینا. اما دلیل توقفی نبوده که مثلا به خودشون اومدن که ای واو چرا دارین وسط کوه ساخت و ساز میکنین یا اینجا دیگه کوه نمیشه ساخت و ساز کرد. نه خیر، دلیلش اینه که حالا مسکن و شهرسازی اومده باجش رو بگیره. درست مثل سر گردن است. اول شهرداری معنویات گرفته با همکاری قوه قضاییه تا مجوز بده، بعد مسکن و شهرسازی دیده کلا سرش رفته و اونم اومده خیر سازندگان گرفته بردتشون توی کمیسیون دیگه تا اونم معنویاتشو دریافت کنه. ساخت و سازا در کنار این رودخانه بنا شده تا پایین دست ادامه داره. از نظر امکانات رفاهی و امکانات امنیتی هم که خب ببینید اگر اینجا آتش سوزی بشه یا اینکه آمبولانس نیاز باشه، هیچ کدوم از محله‌های پایین امکان نداره که بتونن برن داخل. امکانات اونم برای مردم مهم نیست، برای حکومت اسلامی که مهم معنویاته که خوب میرسه از این محل، بقیهش حل در نظام مقدس. خوشبختانه به باقی هم رسیدیم که هنوز تفکیک درش صورت نگرفته و فعالیت در اینجا ادامه داره. الان مثلا من میگم اینجا 20 میلیون بار میده به من، 4 تقسیم کنی 4 نفر بیاد توش، 4 تا چقدر میبره؟ 4 تا 5 تومن میره 20 تومن، با 5 تومن میشه زندگی کرد. اونی که ضعیفه مثل منی که میخوام اینجا یه الان یه 4 دیواری یه اتاق واسه خودم بسازم، زن و بچه‌م بیان رفاه باشن، نمیذاره چون که ضعیفم. ولی اونو که چکو میذاره رو میزش میگه برو باج بساز. این از محصولات دستگاه عدالت‌گستری حکومت اسلامی است. شکرهایی که به کام محتکرانش تلخ شد. شناسایی و پلمپ انباری با 100 تن شکر احتکار شده. این انبار در سامانه جامع انبارها ثبت نشده بود، موجودی هم به سازمان سمت اعلام نشده بود. 100 تن شکر قاچاق کشف کردن. واقعا چه مبارزه‌ای میکنه جمهوری اسلامی با فساد. برابر آمارهای رسمی میزان واردات شکر به کشور در سال 97 281,000 تن بوده. وقتی به نمودار رسمی واردات شکر نگاه میکنیم به نکته جالبی برمیخوریم. سال 96
718,000 تن شکر توسط بخش خصوصی وارد شده، ولی در سال 97 یه دفعه این رقم 90% تقلیل پیدا کرده و رسیده به 86,000 تن. یعنی مصرف شکر کم شده در کشور، یا یه دفعه 600-700,000 تن تولید کشور بالا رفته. شاید هم همین شکرها وارد شده ولی از مبادی غیر رسمی وارد شده، جایی ثبت نشده. مهم نیست اینا، مهم همین 100 تن شکریه که دستگاه عدالت‌گستری جمهوری اسلامی کشف کرده. احتمالاً یه تاجر خرد که از خود اینا نبوده داشته تو کار محتکر اصلی‌ها اخلال میکرده که رفتن انبارشو بستن. در نظام مقدس حتی برخورد با فسادم خودش فساده. برگردیم به دادگاه بانک سرمایه تا دستگاه عدالت‌گستری جمهوری اسلامی رو بهتر درک کنیم. حکم جلب ریختگران به زودی صادر میشه. خبری که در 14مین جلسه رسیدگی به پرونده متهمان بانک سرمایه رسانه‌ای شد. ایشون حق حضور در جلسه هیئت مدیره رو نداشته، نه تنها حاضر میشده بلکه پرخاش هم به مدیران بانکی میکرده. این شخص چنان نفوذ داشته که در هیئت مدیره که هیئت مدیره تصمیمات مستقل نمیتونستن بگیرن. ایشون یعنی این آقای ریختگران کارمند بانک، نماینده بانک مرکزی نبودن ها، یک کارآفرین حکومتی بودن که داستان جالبی هم دارن. شهروز، بهروز، فیروز و امیرحسین که نام ریختگران به آنها پیوند خورده، برادرانی که زمانی در عرصه اقتصادی اسم رسمی به هم زده بودند. ظهورشان در اقتصاد کشور به اوایل دهه 80 برمیگردد با ثبت یک شرکت کاغذی و حضور در صنعت ذوباهن ایران. ابتدای شهریور 92 اما خبر بازداشت عناصر یک شبکه فساد اقتصادی در رسانه‌ها منتشر شد. پرونده‌ای که بعدها معروف شد به پرونده برادران ریختگران. اتهاماتشان تبانی و اعمال نفوذ و پرداخت میلیاردها تومان رشوه و دریافت غیرقانونی صدها میلیارد تومان تسهیلات بانکی اعلام شد. یعنی از سال 92 پرونده این برادران مفتوح بوده. جرمشون هم اثبات شده بوده. اون موقع جرمشون این بوده که چند سال قبل از سال 92 که دلار 1000 تومان بوده، تسهیلات بانکی یا همون وام‌های میلیاردی غیرقانونی گرفته بودن با پرداخت رشوه. به پول اون زمان چند صد میلیون دلار وام گرفته بودن. یعنی خودشون میشستن تو هیئت مدیره بانک و به خودشون وام میدادن. اتهامشون هم محرز بوده 6 سال پیش. اتهامی که 3 سال پیش کیفرخواستش برای 45 متهم آن صادر شد. میزان مال مورد رسیدگی آنطور که دادستان وقت میگفت 1600 میلیارد تومان بود که 800 میلیارد آن در همان زمان رسیدگی مسترد شد. یکی از پرونده‌های سنگین مفاسد اقتصادی پرونده همون قضیه که چونجا اسمش زیاد برده شده و در این حد هم به نظر من این نیست، ریختگران بود و اون مجموعشون که الان حکم دادگاه بدریشون صادر شد. 3 سال پیش حکمم صادر شده بوده براشون. 1600 میلیارد تومان پول بلند کرده بودن بر اساس اون پرونده از بانک‌های کشور که 800 میلیاردشو آوردن پس دادن و 800 میلیارد تومان دیگه‌اش مونده بوده 3 سال پیش. زمانی که این تسهیلات از بانک‌ها بلند کرده بودن احتمالاً خیلی قبل از سال 92 بوده و اون موقع دلار 1000 تومان بوده و 1600 میلیارد تومان برابر ارزش دلار اون زمان میشده 1 میلیارد و 600 میلیون دلار. ارزش ریالی این تسهیلات 3 سال پیش که دلار حدود 3000 تومان بود به نزدیک 5000 میلیارد تومان رسیده بوده. همون زمانی که 800 میلیارد تومانشو پس دادن، اگه کلشو پس میدادن، یعنی تمام 1600 میلیارد رو پس میدادن، بازم 3200 میلیارد تومان دیگه براشون میمونده اگه دلاری حساب کنیم، که خب پس ندادن چون ولایت مداران خرجشون بالاست. حکمم مثلا براشون صادر شده بوده با اینکه از نظر آقای ایجایی خیلی پرونده مهمی نبوده، اما همچنان از 3 سال پیش تا الان اینا دارن تو سیستم بانکی کشور ول میچرخن. داستان ریختگران اما به اینجا ختم نشد. حالا این روزها باز در دادگاه بانک سرمایه اسمشان مطرح شده به عنوان یکی از عناصر اصلی. آقای ریختگران 1600 میلیارد تومان اصل تسهیلاتش از مجموعه بانک‌های کشور بوده. 170 میلیارد تومان بدهی مشکوک الوصول در خود بانک سرمایه داشته. آقای ریختگران به جای اینکه برای ما نامه و بیانیه بفرستن، خودشون تشریف بیارن دادسرا، احضار شدن و نیامدن. مهلت قانونیشون هم منقضی شده که جلب ایشون صادر خواهد شد. این همه خلاف کرده
یا به قول اینا فساد کرده، حکمم قبلا براش صادر شده، بازم ازش دعوت میشه به دادگاه بیاد که نمیاد. حالا قرار شده حکم جلب براش صادر شه. واقعا فکر میکنید اگه این برادران با یه اشخاص برجسته ای در حکومت ارتباط نداشتن میتونستن اینقدر راحت دزدی کنن و دادگاه هم نیان؟ حالا ریختگران تولید کرده، ما الان در مرحله ردیابی حساب ها هستیم که اجازه بدید در زمان محاکمه های ریختگران ارز میشه، ولی فی جمله ارز بکنم که نخیر، اصلا پولهایی که به جیبای ریختگران رفته در مسیر تولید هم نرفته است. ولی دستگاه عدالت گستری در نظام مقدس فقط از پس همون جیب برا برمیاد، یا دختر 19 ساله‌ای که به حجاب اجباری اعتراض داشته رو دستگیر میکنن و زندانی میکنن. خب حالا این که مربوط به مسائل قوه قضاییه، راجع به مسائل جاری سیاسی روز هم، مسائل جاری سیاسی روز 2 روز بعد از جاری شدن تحریم اموال رهبری توسط ترامپ تبیین میشد. شریرترین دولت‌ها و حکومت‌های دنیا عامل جنگ، عامل خونریزی، عامل تفرقه، عامل چاپیدن و غارت کردن ملت‌ها در طول تاریخ طولانی، نه حالا در ظرف 10 سال و 20 سال، منفورترین چهره های چنین دولتی ملت ایران رو متهم میکنن. هر روز که میگذره یک دشنامی، یک اهانتی به ملت ایران میکنه. اموال اینو منصوبانش تحریم شده، میگه به ملت ایران اهانت شده. ملت ایران از این اهانت ها جا نمیخوره. ملت ایران با این توهین ها و ناسزاها عقب نشینی نمیکنه. ملت ایران مورد ظلم قرار گرفته. همین تحریم های ظالمانه، این ظلم بارزی است به ملت ایران که به دلیل رفتار جمهوری اسلامی در جهان به ملت ایران تحمیل شده، مثل بقیه ظلم‌هایی که در 40 سال گذشته جمهوری اسلامی به ملت ایران روا داشته. اما بعد از پاره کردن ترامپ ذکر ملت ایران از دهان رهبری نمیفته. هر روزه‌ای که میخواد بخونه ملت ایران رو هم قاطی میکنه. در شرایطی که رفتار حکومت اسلامی با ملت ایران بر کسی پوشیده نیست. مشکلات آب و برق شهرک صنعتی عباس‌آباد پاکدشت که مسئولان وعده دادن تا پایان سال به طور کامل برطرف بشه و مسکن‌هایی هم براش در نظر گرفتن. مسبب شد یک خط 100 مگاوات رو از نیروگاه جنت آباد سمنان انتقال بدیم به 25 میلیارد تومان. برآورده هزینه بود که قرار شد از محل ارتباطات استان تخصیص داده بشه. به جهت اینکه شبکه فرسوده هستش و زیر ساخت مشکل داره، امکان انتقال برق نداریم، مشکل مثلا کمبود پست داریم. 25 میلیارد تومان با دلار 13,000 تومانی میشه تقریبا 2 میلیون دلار. به خاطر همین 2 میلیون دلار یه شهرک صنعتی با حداقل 80-90 هزار نیروی شاغل بی برق مونده یا با مشکل عدیده برق روبروه، چون تأسیساتش فرسوده بودن. یه دفعه فرسوده نشدن ها. در همین مدتی که مدافعین حرم رو تجهیز میکردن و برای عقیله بنی عباس در عراق حرم طلا میساختن، این تأسیسات فرسوده شدن. قطع گاه و بیگاه آب در اصفهان مردم رو به سختی انداخته. فشار نداریم که آب اصلا به چون آب نیست. هولوشی ساعت 9 شروع میشه، هست عصر ساعت 5-6 تا خود کاوه، تا خود پل جابر، تا خود خیابان برازنده. من هر جا که رفتم کلا همشون میگن خونه‌مون آب نداره. کار ما به مشکل برمیخوره. آب نیست دیگه از در همسایه میگیریم. چه کار نونوایی یا نمیشه ولش کنیم. مخازن شمال شهر، جنوب شهر و شرق شهر الان در حقیقت رو به صفر شدنه. آب رو ما داریم ولی آب خام هستش و حتما این آب باید تصفیه بشه و تأسیسات ما تکافوی این نیاز آبی رو نداره، چون پولی که باید صرف بروز رسانی تأسیسات آبرسانی می شده تبدیل شده به نفت مجانی برای بشار اسد مثلا، یا دادن به سپاه قدس برای دفاع از اسلام یا پیشبرد اسلام، یا رفته تو شکم آیات اعظام و اطرافیان، یا مذهبیون حکومتی مثل مؤتلفه و شرکا خوردن، یا سرداران سپاه و نزدیکان بردن، یا خلاصه یه جور دیگه ای توسط جمهوری اسلامی مدیریت شده که حالا ملت بزرگ ایران با مشکلاتش دست و پنجه نرم میکنن.
بشه. روز 10 فرو 15 فرو از اینجا ریگ ورم داریم. هر طوفان میشه از طوفان دیگه بدتره. این داستان غبارآلود سالهای گذشته است. حالا در این میان خبرهایی از حذف بودجه مقابله با گرد و غبار رسیده. همین بحث ها بود که الان ما چه بودجه هایی و چه پول هایی رو میتونیم جابجا بکنیم که مشکل آنی که الان داریم که بخش زیادی از مردم ما در چند استان فاقد اولیات زندگی شدن و خسارت دیدن، چطوری بشه اینا رو جبران کرد؟ معناش این نیست که اون بودجه کاملا باید حذف بشود. معناش اینه که فعلا بودجه ریزگرد خودمون میخوریم، حالا که ریزگرد نداریم. هر وقت ریزگرد داشتیم 2 مرتبه بودجه ریزگرد رو برمیگردونیم. یعنی امسالی که ریزگرد کمتر داریم و میشد با همین بودجه یه سری کارهای زیرساختی انجام داد برای اینکه سالهای بعد ریزگرد کمتری داشته باشیم، بودجه‌شو حذف کردن. بودجه ریزگرد حذف کردن چون یه خورده بارون اومده امسال، به بهونه اینکه به سیل زده ها میخوان کمک کنن. میه ریال هم نگرفته. بانک مسکن رفتیم ولی نه هیچی نیست. به هم دیگه پاس میدن. فعلا که تحصیلاتی دریافت نکردیم. اینها درد و دل مردم سیل زده بود بعد از گذشت حدود 3 ماه از وقوع سیل. 170,000 واحد آسیب دیدن. اما نتیجه تخصیص منابع بانکی به واحدهای مسکونی سیل زدگان تا به امروز منجر به این عملکرد شده. در 21 استان کشور تنها 6 واحد اتمام کار احداثی و 5469 واحد تعمیری و 13566 واحد هم در مراحل اولیه ساخت و ساز هستند. در خوشبینانه ترین حالت و با ارفاق کمتر از 12% خانه‌های آسیب دیده از کمک حکومت اسلامی برخوردار شدند. تازه اونم از تسهیلات بانکی. اینا همون تسهیلاتی هستند که در بانک سرمایه و بانک‌های دیگه کشور مثل نقل و نبات بین ایادی و حکومت تقسیم میشن ها. روزهای گرم سال و نمودارهای مصرف برق همچنان صعودی. ساعت 13 هست و میزان مصرف 52,600 مگاوات مصرف برق کشور هست. این روند نسبت به مدت مشابه سال گذشته با 5% افزایش مواجه شده است. استانهای کردستان، غرب مازندران، سیستان و بلوچستان هم نسبت به کاهش مصرف خودشون اقدام بکنند. الان که ساعت حدود 1:30 هست، بار شهر تهران نزدیک 4460 مگاوات است. با این روند مشارکت مردم خصوصاً واحدهای تجاری و اداری پایتخت هم ضرورت بیشتری پیدا کرده است. کشوری که دارنده بزرگترین منابع انرژی فسیلی جهانه با کمبود انرژی برق دست و پنجه نرم میکنه. این هم از دستاوردهای مدیریت حکومت اسلامی است. هفته پیش بود که مالکان 5 مدرسه استیجاری شهر تهران خواستار تخلیه املاک خود شدند. در آن روز آموزش و پرورش خبر از توافق با مالکان و توقف احکام تخلیه داد. با وساطتی که شخص جناب آقای استاندار داره انجام میده، من فکر کنم ظرف چند روز آینده انشالله مشکل حل بشه. اما امروز مالکان کلاس‌های برخی مدارس را تعطیل و اقدام به پلم درپای مدرسه کردند. به زور پلم کردند. درا رو قفل زدن، عبور و مرور رو جلوشو گرفتن. بچه‌ها رو از مدرسه ریختن بیرون مالکان. گذشته از اینکه آموزش و پرورش مقتدرترین کشور منطقه با رواج مدارس غیر انتفاعی بخش بزرگی از بار مسئولیتش که در قانون اساسیش تعریف کرده بوده رو انداخته گردن ملت ایران، اون بخش از ملت ایران رو هم که از پس مدرسه پولی برنمیان و میفرسته مدارس استیجاری در برخی مناطق تهران. اما با مزه ترین بخش داستان پلمپی مدارس هویت مالکانه. امروز معاون آموزشی و فرهنگی بنیاد شهید از صدور دستور بررسی ماجرای پلمپ این 2 مدرسه که در مالکیت بنیاد شهید است خبر داد. حجت الاسلام کاویانی راد گفته برای بنیاد شهید علاوه بر ابعاد حقوقی این بحث که از سالهای گذشته وجود داشته، ابعاد فرهنگی هم از اهمیت بالایی برخوردار است. بر همین اساس دستوری صادر شده تا موضوع 11 مدرسه استیجاری که مالکیتش با بنیاد شهید است به گونه‌ای با آموزش و پرورش حل و فصل شود که روند تحصیلی دانش آموزان مختل نشود. بنیاد شهید که زیر نظر حقیر یعنی رهبری اداره میشه، مالک این مدارس در شمال شهر تهرانه. خدمتتون عرض کنم که رهبری یا کارمندشون حجت الاسلام کاویانی راد از ارث پدرشون یا عرق جبینشون صاحب این املاک نشدن. این املاک رو مصادره کردن، یعنی به یه دلیلی یا دلایلی که با شرع مقدس منطبق بوده این املاک رو از مالکینشون به زور گرفتن و اجاره دادن به آموزش پرورش.
تا از خزانه کشور یا همون جیب ملت اجاره این املاک رو دریافت کنن. حالا که در اثر بی‌ارزش شدن ریال کرایه ها بالا رفته، اینا هم کرایه‌شون رو بردن بالا و کاری هم به شرایط بحرانی دولت و سازمان برنامه بودجه و تحصیل دانش آموزان ندارن. میگن ما پولمون رو میخوایم. این شده که بچه‌ها رو از مدرسه ریختن بیرون و در مدرسه هم پلمپ زدن. اصولاً مبلغین مذهبی ارزشی برای تحصیل و مدارس قائل نیستن هیچ وقت. ملت ایران مظلوم واقع شده لکن ضعیف نیست. ملت ایران مقتدره. این اقتدار از کجا میاد؟ ای گفتین؟ قوت ملت ایران بخش اصلی و مهمش به خاطر اعتقاد به حمایت الهی است. حمایت الهی. همین حمایت الهی سبب فرسودگی تأسیسات آبرسانی و برقرسانی شده. نکرد لااقل این خورده های برجام آتیش بزنه تا حداقل اینقدر اعتبار برای اقتدارش فراهم کنه. حالا افتاده به دست و پای خدا. از یه پیرمرد خرافاتی بیشتر از اینم انتظار نمیره. میگن بیایید مذاکره یک فریبه. مذاکره بر سر چی؟ بر سر اون چه که او میخواد. یعنی شما اسلحه دستته، جرأت نمیکنه بیاد جلو، میگه آقا اون اسلحه رو بده به من، اون اسلحه رو بنداز. مذاکره سر اینه. این تفکر یک گروگانگیره. ملت ایران رو گروگان گرفتن با زور و اسلحه. تمام مجاری قانونی رو هم با شورای نگهبان روی مردم ایران بستن تا مدیریت کشور رو در بست خودشون در اختیار داشته باشن. این هم که وضع مدیریتشونه. حالا میخوان با همین خلبازی‌ها کشور رو وارد جنگ کنن. اگر چنانچه در این مذاکره‌ای که انجام میگیره شما حرف او رو قبول کردی، پدرت در آمده. اگر حرف او رو قبول نکردی، باز همین آش است و همین کاسه. دعوا و سرصدا و تبلیغات و آقا اینا زیر بار نمیرن و حقوق بشر آمریکایی. از این مزخرفات. مردم ایران باید این شرایط رو تحمل کنن، چون اینا برابر آرمان‌هاشون میخوان در منطقه آتش افروزی کنن. اسلحه‌شون رو نمیخوان زمین بذارن، چون در زمینه فرهنگ و اقتصاد و هنر و عرصه‌های دیگه هیچ نفوذی در هیچ جای دنیا نمیتونن داشته باشن، از بس با خرد بیگانن. به همین دلیل چهارشنبه همین هفته رئیس جمهور منتصب در جلسه هیئت دولت برای اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها خط نشون کشید. از 16 تیر ما اقدام بعدی رو میکنیم. اگر میخواهید اظهار تأسف بکنید، از همین حالا اظهار تأسف بفرمایید. اگر هم بناس بیانیه بدید، از همین حالا بدید. 16 تیر ما سطح غنیسازی ما دیگر 3.67 نخواهد بود. به هر مقداری که دلمون خواست، به هر مقداری که ضرورت ما بود، نیاز ما بود، این رو از 3.67 میبریم بالا. انگار با باجناقش داره کلکل میکنه. از طرف یه حکومت داره با اروپا و آمریکا صحبت میکنه. این تازه حقوقدانشونه. تهدید هسته‌ای میکنه. دستشون یه طوری از سوریه و عراق و یمن کوتاه شده که اقداماتشون در اون کشورها برای آمریکا بازدارنده نیست. حالا متوسل شدن به اورانیوم غنی شده. میزان غنیسازی رو افزایش میدن، چون تحریم نفت بدجوری بهشون فشار آورده احتمالاً. و برابر دکترین سیاست خارجی رهبری با تمام ظرفیت دارن از ابزارهای فشارشون استفاده میکنن. توصیه ما به اروپا و به آمریکا این هست که برگردید به منطق، برگردید به میز مذاکره، برگردید به تفاهم، برگردید به احترام به قانون، برگردید به احترام به مصوبات شورای امنیت سازمان ملل و در این شرایط همه ما به برجام عمل کنیم. نه بابا، همه برگردیم به برجام. در همین خواب و خیالا سیر میکنن. نمیفهمن. آقا جون، این ترامپه میگه برجام یه فاجعه است. خب اگه میخواست برگرده ازش بیرون نمیرفت که. حالا من یه توصیه‌ای برای آقای روحانی دارم، چون ایشون جزء بینندگان ثابت اپوزیت هستن. خبر دارم که میگم از نزدیکانشون.
الان نزدیکانشون دارم من نگاه میکنم. بابا شوخی کردم. حدس میزنم. بگذاریم. آقای روحانی فکر کردی این آمریکایی‌ها مثل شما الا وقتکی تصمیم میگیرن؟ نه خیر آقا جان. اینا اول همه جوانب کار رو میسنجن، سناریوهای مختلف رو بررسی میکنن، وقتی ببینن از پس همه سناریوها برمیان تصمیمشون رو اعلام میکنن و بعد هم اجرا میکنن بر اساس برنامهشون. 1 سال اومد گفت این معامله بدی بوده، شما هیچ کاری نکردین، الکی خودتون رو گول زدین که نه این نمیتونه یه طرفه برجام بره بیرون. رهبریتون کرکری میخوند که اگه اون پاره کنه من ریز ریز میکنم، من آتیش میزنم. دیدین که اون پاره کرد. رهبرتون هم جرئت نکرد حتی همون پاره هاشو آتیش بزنه. برای همین هیچ محاسبه‌ای نداشتین که اگه واقعاً برجامو پاره کرد شما چه خاکی تو سرتون بریزین. فکر نکردین اگه راستی تونست غرب و چین و روسیه رو مجبور کنه از شما فاصله بگیرن شما باید چی کار کنین؟ فکر نکردین که اون میتونه تو کاخ سفید جواد ظریف وزیر خارجه شما رو عزل کنه از وزارت؟ حالا هم نشستین دارین دنیا و آمریکا و اروپا رو تهدید میکنین که به تعهدات هسته‌ایتون پایبند نیستین. فکر نمی‌کنم سناریوی سختی باشه برای آمریکایی‌ها. خیلی راحت میتونن با همین کارهای شما بقیه دنیا رو هم با خودشون همراه کنن و یه توسری محکم بهتون بزنن طوری که دیگه نتونین از جاتون بلند شین. مردم ما امروز شما رو مقصر میدونن. مردم ما امروز کار دولت و مسئولین رو منطقی و صحیح میدونن. مردم ما فقط نمیدونن چطور دست اینا رو از تصمیم گیری برای مردم ایران کوتاه کنن. هر ساعتی شما به برجام برگردید ما آماده ایم. ما هنوزم در برجامیم و تمام اقداماتی که الان داریم انجام میدیم برای حفظ برجامه. اینکه تعهداتمون کاهش میدیم برای اینکه اصل برجام باقی بمونه. به این دلیل هست. بنابراین منطق ما کاملا روشنه. البته زیاد روشن نیست. چرا میخواین با افزایش تولیدات مواد رادیواکتیو نظر اروپا و آمریکا رو جلب کنین؟ میگن کبریت دست بچه نده. حکایت برنامه هسته‌ای و جمهوری اسلامیه. و به طور کلی برای مردم ایران روشن نیست که با چه منطقی منافع ملی مردم ایران باید پای آرمان‌های حکومت اسلامی بسوزه. اما حکومت اسلامی یعنی حسن روحانی در همین سخنرانی تلاش زیادی کرد تا با گفتار درمانی به جامعه امید تزریق کنه. روند نزولی تورم ما، رشد تورم ما، البته نه اینکه مردم فکر کنن ارزان شده، یعنی این سرعت تورم ما کاهش پیدا کرده. رشد اقتصادی ما، علائمی که تو این 2-3 ماه اول ما داریم مشاهده میکنیم، البته زوده الان راجع به رشد اقتصادی صحبت کنیم. علائم به ما میگه انشالله اگر تلاشمون ما ادامه بدیم امسال میتونه رشد ما مثبت باشه. من دقیقاً نمیدونم این علائم رو کجا میبینه این رئیس جمهور منتصب، اما علائمی که در اخبار به چشم میاد یه چیزای دیگر رو نشون میده. تو این 10 روز اخیر قیمت لبنیات چقدر افزایش پیدا کرده؟ فکر کنم 20 الی 25% گرون شده. همه محصولات، همه شرکت‌ها 10% الی 20% بردن بالا. توی این چند روز اخیر قیمت لبنیات چقدر افزایش پیدا کرده؟ لبنیات 20%. بعد تخم مرغ چقدر افزایش پیدا کرده؟ تخم مرغ 30%. این داستان هر ماه یا هر 1-2 ماه یه بار برای مردم ایران تکرار میشه. فقط خواستم با اعتبار سخنان رئیس جمهور منتصب بیشتر آشنا شید. مردم ما در این 18 ماه با سختی زندگی کردن. اگر مردم ما گله دارند حق با اوناست. اگر فکر میکنن ما بیش از این میبایست کار میکردیم، من شهادت میدم در حد توانمون ما عمل کردیم. حالا اگرم میشده ما توان ما همین اندازه بوده. توان اینا همین اندازه است. با همین توان فعالین محیط زیستی رو دستگیر کردن، بعد تو زندان خودکشی کردن. جوون 21 ساله مردم رو به جرم توهین به رهبر جمهوری اسلامی که یه پیرمرد خرافاتی نادانه به 7 سال زندان محکوم کردن، بعدم میدن تو زندان به قتل میرسوننش.
در مورد اقتصاد و مبارزه و فساد حکومتی هم که مردم باید تو صف گوشت یخی از 5 صبح جا بگیرن. همه این اتفاقات رو توان اینا رقم زده برای ملت. شما هم میتونین، یعنی محکومید، توان تحملتون رو بالا ببرید. با همه توان وارد شدیم و عمل کردیم. نگذاشتیم به نقطه‌ای برسه که زندگی غیر قابل تحمل بشه. زندگی سخت بود اما نذاشتیم غیر قابل تحمل بشه. به قول ناپلئون، اون چیزی که حدی نداره، به قول ناپلئون، اون چیزی که حدی نداره خریت. مردم دارن کلیه‌شون رو میفروشن. بچه‌های خیابونی تعدادشون به 500,000 نفر آمار رسمی کشور رسیده. معتادین بی خانمان کنار خیابان‌های شهر نمایانند. رئیس جمهور حکومت اسلامی سر مردم ایران منت میذاره که ببینید ما چقدر کار کردیم. یه کاری کردیم زندگی براتون قابل تحمل باشه. دوستان ما هم در خارج، قدرت‌هایی هم که ما با اونا دوستیم، امروز علامت‌ها اینه که روابط ما در ماه‌های آینده بهتر از ماه‌های گذشته خواهد بود. بله، همین دوستانشون یکی یکی دارن روابطشون رو با اینا در عرصه‌های مختلف قطع میکنن. فقط از دور باهاشون بای بای میکنن. به حول و قوه الهی، به کمک همدیگر انشاءالله مسیر تعالی کشور رو پیش میبریم و دشمن رو مجبور میکنیم. تا الان که دشمن اینا رو مجبور کرده. 2 سال فقط دارن واکنش نشان میدن. اما نگاهی به رفتار جمهوری اسلامی به ما ثابت میکنه این حکومت دلش برای ایران و ایرانیان نمیسوزد. پس به راحتی قادر است مردم ایران رو قربانی اهدافش کنه. کاری که تا همین الان هم کرده. عراق، جوانهای سوریه، جوانهای لبنان، جوانهایی در شمال آفریقا، جوانهایی در مناطق شبه قاره و اطراف اونها، یه مشت جوانهایی هستن در مقابل آمریکا مقاومت میکنن، ایستادن. حق این هاست، ما حق اینها میدونیم. تقویت این جریان ها به معنای تقویت نظریه مقاومت. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. کمک رسانی به آپوزیت را از یاد مبرید. راه کمک رسانی به برنامه روی تصویر به نمایش در اومده. حساب بانکی، آدرس پستی و حساب پیپل. اگر از خارج از آمریکا کمک میکنین حساب پیپل بهترین راه برای شما. اگر حساب پیپل ندارین میتونین به وبسایت آپوزیت مراجعه کنین و اونجا روی این آیکون دونیت کلیک کنین. بعد امکان کمک با کردیت کارت براتون فراهم میشه. با سپاس از کمک‌های شما و پیام‌های مهرآمیزی که همراه کمکاتون گهگاه برای من میفرستین. واقعاً انرژی بخش هستن این پیام‌ها. رادیو شمرون رو هم از یاد مبرید. روزهای شنبه 5 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا یک برنامه، یعنی یک گپ و گفت خودمانی داریم با آرتین پرتویان که به صورت زنده از یوتیوب آپوزیت و یوتیوب رادیو شمرون و فیسبوک و اینستاگرام آپوزیت پخش میشه. به صورت تصویری هم پخش میشه. و روزهای یکشنبه 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا یک برنامه تاریخی داریم با خسرو پرور عزیز که به بررسی تاریخ ایران میپردازه به نام گذری در تاریخ. به صفحات اجتماعی آپوزیت هم سر بزنید. اگر سابسکرایبر کانال یوتیوب آپوزیت نشدین هنوز حتما بشوید. خیلی خیلی حیاتی و مهمه که تعداد سابسکرایبرهای آپوزیت که الان حدود 23,000 تاست برسه به 30,000 تا. بنابراین اگر یه دونه حساب گوگل معمولی هم دارین میتونین سابسکرایبر آپوزیت، کانال یوتیوب آپوزیت بشین و این کار خیلی کار مهمیه. اگه میتونین حتما این کار انجام بدین. صفحات دیگه آپوزیت رو هم دریابید. صفحه اینستاگرام آپوزیت هر هفته در اون IGTV کل برنامه آپلود میشه. با سپاس و تشکر از همه شما دوستداران آپوزیت و شمایی که آپوزیت رو زیاد دوست ندارین ولی بیننده آپوزیت هستید. از شما هم سپاسگزارم بابت تماشای این برنامه. تا دیدار دیگر شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.